درود دوستان عزیز، آرمین هستم. اومدیم با یه قسمت آموزشی دیگه از این بازی خفن. داخل این قسمت قراره یه سری توضیحات در مورد کلاسا بگم، یه سری توضیحات در مورد خود اون پلیرهایی که قرار بازی باشون بکنید بهتون بدم و یه سری توضیحات هم همچنان در مورد هیروهایی که داخل مپ باشون میرید و چه ترفندایی یا چه جور رول پلی یا گیم پلی باید داخل بازی داشته باشید. پس بریم برای آموزشی جذاب. Stand behind me. This is what I do. خب این کتگوری الان ما نگاه کنید 5 تا کتگوری داریم اینجا. اینا هم تقریبا اولین شخصیت ها یا لجند های که داریم. اولین کتگوری اسمش آفلاینه. این کتگوری همون آفنسیو خودمونه، میرید جلو میزنید و خیلی از کارها که قرار باشه به عنوان سپر اولیه انجام بشه شما انجام میدید. موقعی که این هیرو رو میگیرید هر جای مپ باشید شما باید اول باشید با یه ساپورت بکتون، یعنی حتما باید یکی بکتون باشه. شما نرید همون لول اول داخل بازی بپرید بین سه تا انمی، آره من زدمش سپر، نه، با کار تیمی که از هم تیمیان رندومتون یا بچه ها خودتون میبینید میرید جلو و شما اولین نفری که وارد درگیری میشید. چرا؟ چون قدرت این شخصیت از همه بالاتره. کلن آفنسیو و اتکر و راشر این کل لجندایی که داخلی بازی هست فقط اینا هن که از نظر شخصی خودم تا حالا بازی کردم این و حالا تحقیقش کردم از همه بهتره. استیلم خوبه، این شخصیت هم خوبه. حالا هر کدومشون یه قدرت های جدا دارن دیگه، بستگی به اون خودتون داره. دوست دارید یکی پرتاب کنه، یکی اتکش سنگین باشه، نمیدونم یکی هوی اتک داشته باشه، یکی سرعتش بالا باشه، یکی جادوش بالاتر باشه، همشون یکی یه چیزای خاص خودشونو دارن. ولی کلا موقعی که اینا رو میگیرید باید برید تو دل دشمن. همیشه هم میگم بک یکی باشه، نه شما لولتون اگه خیلی بالا باشه کیل داشته باشید خوبه، میرید داخلشون برتری نسبت به دوتا دارید، دوتا از انمیا که هستن. ولی باز دوباره بهتون میگم اینا کلن راشن، نرید بگیریدشون برید داخل جانگل یا میدلاین بازی کنید، نه، باید مستقیما داخل مپتون برید جلو و اول نفر باشید بزنید. حالا بریم برای بعدی. این کتگوری میدلاینه. داخل مپ میدلاین تقریبا وسط مپ حساب میشه. مپ شما روبروتون 3 تا ورودی دارید که داخل مپ میرید و این 3 تا ورودی 3 تا دیفنس داره، 3 تا تاور داره. موقعی که زده نشده شما باید برید اول. با این میدلاینا باید همیشه وسط بازی کنید، از وسط قدرت رو بگیرید و رو به جلو ببرید که آفنسیوا یا همون بخش آفلاین که توضیح دادم یه مقدار قبلتر اینا بتونن رو کمک شما حساب کنن. پس موقعی که اینا رو میگیرید بدونید که باید از وسط برید. و کسایی هم که خودم باشون بازی کردم اینه که یه مقدار قدرتش خوب بود و اینه یکی دیگه هم بود فکر کنم اینه، آره اینم قدرتش خوبه. حالا بستگی داره، دوباره بهتون میگم مثلا این قدرت جمع‌آوری زیادی داره، همه رو جمع میکنه بهشون اتک میده، نمیدونم این سعی میکنه تقریبا دوربرد بزنه میدلاینو، این یه مقدار از جادو استفاده میکنه، جادوش قوی تره، این مثلا حالت پرتاب دنده یا مثلا تروبلش زیاده، تروینگش زیاده، چیزایی که پرت میده. بستگی میگم به اون گیم پلی که خودتون دوست دارید باید شخصیت رو انتخاب کنید. ولی این فقط میدلاینه، وسط میرید و وسط رو میگیرید. شما که وسط رو بگیرید از اطراف خیلی راحت‌تر میتونن یارتون حمله کنن و آفنسیوها هم که از وسط میان، همین کتگوری قبلی که آفلاین نوشته، موقعی که اینا میان شما وسط رو دارید خیلی راحت‌تر جلو میرن و شما پشتبندشون با حمایت از این گروه راحت‌تر میرید جلو و اون مپ رو میبرید و اون تاورا رو راحت‌تر میذارید. اصل اینه که تاورا رو بزنید برید جلو. حالا اون پلیر هم که میان خیلی شدیدتر و سنگین‌ترش میکنه. حالا بریم برای بعدی. اینا تقریبا میتونیم بگیم اسمش جانگله. خب اسمشون جانگله. حالا یک ترکیبی از آفنسیو
رفتن جلو و ساپورتن. اگه توجه کنید نگاه کنید اینجا این شخصیت و این شخصیت و این شخصیت رو داره. داخل این کاتگوری هم باز این شخصیت ها رو داریم. یعنی شما داخل این حالت هم باید رو به جلو حرکت کنید و برید کاتگوریش جوری که بهتون نشون داده، هم این که باید میدلاین رو داشته باشید. شما یه چیزی بین میدلاین و تقریبا اتکید اینو داشته باشید که با این هم میتونید وسط رو داشته باشید، همین که جلو برید. اگه مثلا ساپورت نمیتونید خودتون تکی جلو برید، باید از پشت سر اون تامین کننده بقیه نمیاد اون رفیقاتون باشید. حتما نمیارم 100% میتونید بزنید، ولی بستگی به اون کاتگوری و اون نقشی که داخل مپ دارید باید تعیین کنید که آقا من میخوام عقب بمونم بقیه رو بگیرم، میخوام نمیدونم جلو برم، میخوام میدلاین رو داشته باشم، نمیخوام زیاد جلو برم، اتکم قوی نیست. پس این جانگل هم برای اینکه از اون محوطه بگردی تخلیه کنی، محوطه وسط، یعنی یه چیزی بین میدلاین و ساپورت، یعنی عقب و جلو بکنی، نری جلو تکی شلوار از پا پلیرت بکنن. پس حواستون به این مورد باشه، چون بعضی از شخصیتشون یکیه، میگن براتون سوال نشه که چرا تو دوتا یه شخصیت مثل این هست، گروکس هست، نمیدونم شیوی هست یا حالا هر اسمی که دیگه دارن. حواستون پس به این باشه. این بخش ساپورت، حالا اگه توجه کرده باشید چند تاشون هم دارید. این 4 تا شخصیت اول، البته 4 تا که نه 3 تا شخصیت اینجا، اینا هم باز میشه باشون ساپورت کار کرد، ولی بیشتر آفنسیو. شما حالا بازی رو که ببرید جلوی مقدار زیاد با بقیه آشنا بشید متوجه میشید که کدوم آفنسیوه. اینا رو برای این داخل بخش چیز زده، بخش ساپورت زده، چون نباید در اصل اینو داخل ساپورت باشن، ولی چون بعضی از شخصیت ها میانه از قدرتشون، یعنی 2 جبهه داره، هم ساپورت هم اتکر یا هم راش که بره جلو، پس داخل این کاتگوری هم هستش. عجیب نباشه براتون، ولی نگاه کنید کاتگوری ساپورت کاتگوری خیلی خاص خودشو داره. الان این من باش رفتم، عموما بهترینه برای جون دادن به بقیه. یعنی موقعی که اینو میگیرید، یعنی یه بغل هر کس باشید بهش جون میدید، بهش مانا میدید، خودتون ماناتون بالاه، چون باید جادو بیشتر تزریق کنید به بقیه، زیاد نمیتونید درگیر شید. ولی خب حالا اگه برید جلوتر بازم میتونید درگیری خودتون رو از نزدیک داشته باشید. این شوتره، کلا تو بخش میتونید شوترها حسابش کنید، ولی خب یه جور ساپورت هم حساب میشه. پس اینا رو موقعی که میگیرید باید بک همه باشید، یعنی میدلاین رو که دارید، جانگل رو که دارید، آفلاین هم که دارید که میره جلو راش میده، شما باید پشت سر اینا باشید، برید بهشون جون بدید بیاید، برید بهشون مانا بدید بیاید، برید بهشون ساپورت بدید بیاید. یعنی چجور؟ یعنی موقعی که اونا رفتن راش میدن شما از بغلا وارد میشید کمکشون میکنید. شما یک نقش کمک دهنده دارید یا همون ساپورت. اینم از این. بریم برای آخرین کاتگوری آخرمون که اینجا هم زده نوشته که کری. شما لولتون، کارتون و نقشتون داخل پلی، این گیم پلی هایی که میرید کری دادنه. چجور؟ یعنی شما فقط از دور میگیرید و شات میزنید. الان اگه ببینید بیشتر قدرت های اینا روی این دوربرد بودنشه. مثلا این با گان میزنید، نگاه همشون عموما یه گان یا قدرت پرتابی دارن. این یه کراسبو داره، نمیدونم این یه گانی داره که از همه بزرگتره. این اگه توجه کنید گان داره، این هم گان داره، اصلا به پلیراشون معلومه. خب کلن کار این اونجوریه. حالا کسایی که با دو هستن کلن با اینا میرید و میزنید، ولی اینا بهتون بگم تکی نمیتونید جلو برید. باز شما باید یا یک آفنس داشته باشید یا تقریبا یه میدلاین یا جانگل بغلتون باشه. جانگل وسط باید بغلتون باشه که کریتون کنه، حواسش به شما باشه، حالا شما حواستون با اون باشه. شما دستونو کری میکنید ولی اونا باید کمکتون بدن. کلا داخل این بازی تکی هیچ جوره نمیتونه بری. من شاید در 12 تا ما به زور گیر آوردم که ورود کرد داخل بازی یه مقدار دیر پیدا میکنه، همونا هم اینقدر اعصابم خورد کردن. داخل اون 12 تا بازی که من کردم تقریبا 8 تاش تکی فقط میزدم و لولم میرفت بالا، بقیه هم تیمیام نوب بودن. ولی 2 تا بازی تقریبا 1-2 تا پلیر لول بازی منو فهمیدن، طریقه ورود منو فهمیدن، اومدن و بام همکاری کردن و ما تونستیم از سمت راست یا چپ
حرکت کنیم که من بیشتر این کریا رو گرفتم. حالا بیشتر ساپورت و این چیزا داشتم تمرکز میکردم، دیدم نه اذیت میکنه، اومدم رو بخش کری. پس این بخشم شما به عنوان یک شوتر یا یک تقریبا کسی که گان دستشه میرید و بقیه رو کری میکنید. حالا یا میدلاین میرید از وسط، یا جانگل میرید از دو طرف، یا با کسی که داره آفنسیو کار میکنه و راش میده، شما با عنوان پشتیبان اون وارد اون نقطه میشید و اونجا درگیری رو دارید. دوستان عزیز، حالا من یه چیزی بهتون بگم. خب من اینا همه بهتون توضیح دادم که اول متوجه بشید. حالا میخوام تقریبا هر بخشی که داریم، حالا تا جایی که الان نوشتم یادمه، بهتون بگم هر کتگوری تا الان که تقریبا هنوز 1 ماه از بازی نیومده، شاید 2 هفته است، کدوم از همه بهترن. حالا شاید بعداً بازی آپدیت بده، لول‌های بهتر با مثلا نرف بیشتری بیاد برای بازی، ولی کلا این شخصیتی که بهتون میگم خیالتون تخت چندین آپدیت بزرگ دیگه از این بازی، اینا همچنان قدرت برتر بین کل پلیرهایی بودن که نظر دادن. حالا بذارم بخش میدلاین رو بهتون بگم. بخش میدلاین یکی این شخصیته که بهش اشاره کردم، یکی این شخصیته که باز بهش اشاره کردم، و یکی این شخصیت. حالا اینا رو من بساس تحقیق و اون کسایی که پلی دادن و کلا گفتن که بازی چی جوریه دارم بهتون میگم. حالا بریم برای کاتگوری بعد. خب این بخش آفلاین یا همون کسایی که اتک میدن، باز جوری که گفتن استیل خیلی قویه، یعنی هم اولی هم که هست باز خیلی قویه. دومی این شخصیت جذابه که گفتن خیلی قویه. این شخصیت ساوروگ هم گفتن خوبه، اینم گفتم باز خیلی قویه. داشتم میگفتم یه مقدار عدسه خیلی خطری زدم. این شخصیت و این شخصیت هم گفتن خیلی داخلشون قویه، ولی از نظر شخصی من با تایمی که من پلی دادم و اون سبکی که من پلی دادم، این 2 تا شخصیت بیشتر برای من خوب بودن. ولی من کلا چیزی که تحقیق شده و عموم مردم گفتن و میخوام بهتون بگم که شما هم در جریان باشید که اگه دارید برای اولین بار بازی میدید و آموزش دارید میبینید از این ویدیو، اینا رو مد نظرتون باشه که یه تستی بکنید شاید شما کلا خوشتون اینا اومد، چون این نظرات میانه. خب بخش کریم کسایی که گفتن خوبه، این شخصیته که حالا شما بیاید، حالا من اینا رو نمیخوام زیاد ورود کنم، خودتون دیگه بلدید. این بیسیک اتکش خیلی قویه ولی حرکت و دوریبیلیتیش کمه. خب این شخصیت هم که گفتن بیسیک اتکش چیزی که کمتره ولی ابیلیتی پاورش، اون قدرتایی که استفاده میکنه خیلی بالاتره. این شخصیت سوم که گفتن بیسیک اتکش شدیداً بالا، یعنی قدرت هوی فوق‌العاده‌ای داره ولی موبیلیتیش کمتره، فرز و چست و چابوگیش کمتره. حالا اینا خودتون دیگه مثلا برید داخلشون متوجه میشید، ولی عموما همه یه رنجی دارن، یکی یه مقدار بهتر، یکی یه مقدار کمتر. یکی که فرضی میخواد مثلا اینو انتخاب میکنه یا اینو یا حتی اینو، ولی کسی که قدرت هوی میخواد اینو انتخاب میکنه که دمیج خیلی بالایی برسونه. حالا بریم برای بعدی. خب برای این بخش ساپورت گفتن این خیلی خوبه، نگاه کنید موبیلیتیش، استفاده از قدرتاش خیلی خوبه، دوریبیلیتیش هم بالا، سرعت فرزیش بالاه. گفتن استیل هم خوبه که نگاه کنید بیسیک اتکش کمه ولی استفاده از قدرتاش زیادن، برای همینه داخل 2 جبهه داره بازی میکنه، هم ساپورت هم رفتن جلو. نگاه کنید شاید بیسیک اتکش خیلی ضعیف باشه ولی دوریبیلیتی و موبیلیتیش شدیداً بالا. استفاده از قدرت ها و آپشنایی که داره طرف اصلا گیج میکنه که ببینه داره از کجا میخوره. بعد شخصیت بعدی هم این شخصیت رو گفتن که یه شخصیت میان است برای ساپورت، از همش چیزش میتونی استفاده کنی، هم فرز بودنش، هم قدرتاش، هم اتک زدنش، هم حرکتش. اینم باز گفتن خوبه و از همه بهتر گفتن که اینه، از نظر خودم دارم میگم از همه بهتر اینه چون خیلی به بقیه جون میده، هلس شدیداً بالایی میده. و برای تقریبا جنگل هم احتمالاً الان بهتون میگم کدوم خوبن. اینجا میگن کایمرا خوبه، مثلا نگاه کنید قدرتش بالا، فرز و چست و چابوگیش هم بالا برای جنگل، یعنی برای جنگل خیلی خوبه. این گروکس گفتن و این کرانچو، این شخصیت این به خاطر فرضی زیادشه، حرکتش فرضی زیادش، سرعت عملش، حالا درست بیسیک اتک کمی داره ولی سرعت عملش برای اون وسط
خیلی خوبه و دیگه تقریبا میتونیم بگیم که اینا از همه بهترن. من یه چکی هم بکنم ببینم چی جان انداختم. نه چیزی جان انداختم، حالا کلا همه رو چک کردم، ولی باز بهتون میگم از بقیه هم استفاده کنید. شاید شما این شخصیت رو دوست داشته باشید. من یه چیز جمعاً و میانگین بهتون گفتم که دیگه شما برید و استفاده کنید، یاد بگیرید. بیشتر از اینا هم خواستید در خدمتتون هستم. پس در نهایت الان شاد و پیروز باشید. آدیوس.